مامان، لطفاً گریه نکنین. فقط یاد آرمان پسرم افتادم. یاد اون همیشه توی قلبمون هست مامان. اما حالا برای آرامش روحش میتونیم دعا کنیم. خاله که چی؟ حتی من یه قرآن کامل خوندم و دعا کردم براش. به تارا هم گفتم همش توی خونه بیکاری، برای آمرزشش دعا کن. از محل کار آرمان تماس گرفته بودن. برای تسویه حق و حقوقش تارا رو اونجا خواسته بودن. اما تارا چطوری میتونه بره پسرم؟ اون توی عدتشه. مامان، طبق نظر شما تارا نمیتونه تا 7-8 ماه دیگه از خونه بیاد بیرون. اما شرکت که این همه منتظر نمیمونه. منتظرم نمیمونن، خب نمونن، ما به پول اونا نیاز نداریم.